سلام، امیدوارم که حالتان خوب باشه. در برنامه این هفته نمای متوسط نگاهی به فیلم کابل در بین نیایشگران کابل بیتوین پریرز ساخته ابوذر امینی میپردازم. من این مستند را در جشنواره فیلم داگ پوینت در شهر هلسینکی تماشا کردم. مدت زمان این مستند بلند 1 ساعت و 42 دقیقه هست. بخشی از این مستند را با هم ببینیم. من خدای و رسول خدا من خدای و رسول خدا. سمیم شخصیت اصلی داستان یک اسکر و مجاهد است. همزمان کمکیار و دستگیر پدرش در کار زراعت هم هست. ساعت کاری سمیم روز و شب نمیشناسد و عموماً محل پیرداری سمیم در کابل اطراف پل کوته سنگی است. نگاه دوربین کارگردان نه تنها دنبال کننده روایت سمیم از زندگی است، بلکه شاید بتوان گفت ترویج دهنده نگاه مذهبی امنیتی هم هست. در طول 1 ساعت و 42 دقیقه شخصیت اصلی این مستند را فعالانه در فضای بیرون و در حال انجام کاری می‌بینیم. در طول فیلم سمیم و برادرش به همراه تیم تولید سفری هم به شهر بامیان و بازدید از بودای تخریب شده میکنند. حرفهای درهم و برهم سمیم از زندگی، دین و مسائل اجتماعی تا حدودی بیننده را خسته میکنند. نه تنها گفتگوی سمیم با نامزدش در پشت تلفن بر روی اسپیکر، بلکه حرفهای برادر خردتر سمیم هم که ناشی از سوال و جواب بین کارگردان فیلمبردار شکل گرفته هم خسته کننده است. برای مثال در بخش معرفی شخصیت های فیلم، برادر خردتر سمیم که حدوداً 14 ساله دارد خواهان تبدیل شدن به مجاهدی همچون سمیم است. کارگردان میپرسد که آیا عاشق شده است؟ برادر نوجوان 14 ساله که مسلماً فهمی از عشق ندارد سعی در تفره رفتن و شرم شدن از پاسخ دادن است. در پایان فیلم همین برادر نوجوان که در مدرسه، منظور مکتب مورد نظر طالبان، قرآن و درس آموخته، در پاسخ به سوال مجدد عاشق شدن میگوید که عاشق فدایی شدن یا انتحاری شدن است. در مصاحبه هایی که کارگردان این فیلم در جشنواره ها داشته، آغاز سخنش در مورد فیلم موضوع جنگ و جنگاوری در افغانستان بوده. کارگردان در بعضی از مصاحبه هایش از ابتذال شر یا پنالتی آف ویل هانا آرنت به عنوان ایده رفرنس برای تولید این مستند یاد کرده. نگاه کارگردان فیلم به پل کوته سنگی محل کار سمیم، زنی که از مصرف مواد مخدر در تاریکی شب به حال در تاکسی خوابیده و تاکسی توسط سمیم متوقف شده، کودکان کاری که در بین خاک و باد زیر پل کوته سنگی به دنبال پناه گرفتن هستند و موارد دیگر در سراسر این مستند نگاهی مشاهده‌گر و خنثی هست. حتی زمانی که سمیم با موتورسیکل طالبانی نابودگر و ظالم با اسلحه به سمت بودای بامیان که توسط طالبان تخریب شده و ظلم دیده هم می رود، باز هم نگاه کارگردان به این رخداد بزرگ تاریخی خنثی است. انگار همین که سمیم فدایی لب بر سخن میزند و دوربین فیلم بردار ضبط می کند، کارگردان به خواسته هایش رسیده است. این را می توان به وضوح در سراسر فیلم مشاهده کرد. با توجه به اینکه کارگردان در مصاحبه هایش از ابتذال شر یاد می کند، اگر قصد کارگردان ترویج پایندگی شر در جغرافیای افغانستان نبوده باشد، می توان در طول این مستند 1 ساعت و 42 دقیقه موضوعیت ابتذال شر را در نگاه کارگردان با تولید این نوع مستند و برداشتی که هانا آرنت در موردش دارد به خوبی مشاهده کرد. و سخن پایانی: ساختن فیلم بر اساس مفهوم پیچیده‌ای مثل ابتذال شر تأمل بیشتری را می‌طلبد. با اینکه شر و وجود شر جهان شمول و همگانی است، اما مفهوم ابتذال شر در این مستند نه تنها ساده انگارانه شده، بلکه خود به نوعی حامی شر هم
شده است و ما را از تفکر خودبینی در مورد این موضوع دور می کند. شاید بتوان گفت که فدایی شدن و تبدیل شدن به اسپیکر این نوع نگاه مخرب نسبت به مردمان جوامعی که خود قربانی این نوع نگاه غربی هستند نه تنها خطرناک بلکه باعث جا افتادن همیشگی این نوع نگاه خواهد شد. پیش از پایان برنامه خسته نباشید میگم به کارگردان و عوامل تولید برای ساخت این مستند. امیدوارم شاهد فیلم نوی از ابوذر امینی در آینده نزدیک باشیم. اگر این فیلم در شهر محل زندگیتان و یا شهرهای اطرافتان اکران می شود با دوستانتان بروید و فیلم را تماشا کنید. مصاحبه های کارگردان را هم می توانید در یوتیوب پیدا کنید. در برنامه بعدی به فیلم مستند نوشتن برای حوا، رایتینگ حوا، ساخته نجیب نوری خواهم پرداخت. تشکر از اینکه وقت گذاشتید و این برنامه را تماشا کردید. نظرهایتان را هم فراموش نکنید و در این زیر بنویسید. شب و روزتان